مافیا، بازی که به ظاهر جدال بین دو گروه شهروند و مافیایی رو داره. این بازی یه جوره اینطوریه که هر کی بیشتر ما تحت خودشو پاره کنه برنده اعلامش میکنه. بهش میگم بیا این نازوسرین برای تو، ببرش خونه تقشو بنداز. تو این بازی خیلی داد و بیداد ممکنه بکنن. اون پسرا میان داد و بیداد میکنن تا مخ دخترا رو بزنن، دخترا میان داد و بیداد میکنن، خود بازی در میارن تا یکم خودشونو سمی نشون بدن. اونایی که مافیا بازی کردن میدونن، اونایی هم که بازی نکردن ببینن متوجه میشن. و قبل اینکه ویدیو رو با حکایت شروع کنیم فراموش نکنید اینستا منو فالو کنید، یه چالشایی رو برگزار کنیم. واسم بهتون میگم که در جریان باشین و از دستش ندید. همین الان بکنید، فالو کنید و بیا ادامه ویدیو رو ببینید. روزی حکم یه شخص اعدام بود. اعدامی لحظه ای مکث کرد و بوسه ای بر تناب دار زد. دادستان گفت صبر کن آقای زندانی، این چه کاری است؟ بوسه میزنی بر آنچه جانت را میگیرد؟ زندانی خنده ای کرد و گفت راست نگو بابا، خارپست لبم میخوره. دادستان دک شد و گفت لبت میخوره؟ بیا بمال به دک من سیاش. و زد زیر چارپایه و اعدامی در مقابل جمعیت جان داد و مادرش. بریم ویدیو رو شروع کنیم. قرار نبود داستان اینجوری پیش بره ولی متاسفانه نمیدونم چرا اینجوری شد. دارن خودشونو جر میدن. کم مونده تیزی بکشم وسط کافه همو پاره کنن. نمیخوام فدای شهرشم. دوتاتون میایم فدای دک بر من شین. چیز یعنی آروم باشین. بچه‌ها میخواین ببین شکارچی رو من ترایی کنه بعدش از من بیاد بیرون. رنگو به قطع مستقله. رنگو به قطع مستقله. من رگ میذارم واسه رنگو. نکنیم با من این کارو. چه فازی گرفت. رنگو تا یه تارگت از من خورد پرید وسط تو مرزی. تو مافی، تو مستقلی، تو فلانی. تو رنگو محسن. آقا ببین پلیس چیه؟ پلیس چیه میگه؟ نازوسرین خیلی چیزی بود. شکارچی رو من تره کنه بعد ازم بیاد بیرون. همه اینا اصلا اوکی ولش کن، ما نمیدونیم این چی میگه. ولی اون مأمور راهنمای رانندگی چی میگفت اون آخر؟ اصل بازی اینه که هویتتو مخفی کنی. من یه بار توی جمعی بود داشتم مافیا بازی میکردم، اما اولش منو دیگه دیوسا انداختم کاغذا رو تقسیم کردن. راوی گفت همه بخوابن، خوابیدیم. بعد یهو گفت حالا مافیا بلند شد. منم گفتم پزشک چیکار کنه؟ دیگه دیوسا بازیم ندادن. اصلا منم رفتم تو اتاق گفتم بریم بابا دکم تو بازیتون. کسخال عوضی. آقا ببین هزار مافیا دیسلاک خانم هم بود. ببین الان زیادم بقیه میشه. الان بعد این پیش وای میره انگار خونش رفت بهش بده. من نمیدونم واقعا ته این بازی چی میشه. این همه دعوا و داد و بیداد و تقلا به نظر من فقط برای یه چیز منطقی به نظر میرسه، اونم رجون. بیداد قضیه واسه همینه دیگه. این دختره رفت پیش این پسره. نظرت چیه به من؟ تو بازی کردی مافیا تا حالا؟ من از این کارا بکنم آخرش هفته کشته میشه. بیاین مافیا بازی کنیم 5 تایی. واجبه 6 تایی. خب مافیا بخوابه، چیز همه بخوابن، مافیا بیدار شه. چرا سکوت کردی؟ من خدا مادر جنده. شما چوسید، شاشزاده و چوززاده و انزاده هستید. در سگ مادر چونی مادر کسته قاتل بالفطره. بریم چی میگی اینجا برا من؟ آخه بچه خوشگل. قلبش باز شده. خاطر خان زیاد داشتیم. من درصد شهر بازیم. علی جان تقبل بنده شب عکس مافیا. من مافیا. پابلو اسکوبار. داشتم بیاد بالا بینم. امشب حوات میکنم. امشب حوات میکنم. اینا دارکه ها، خاکستری همش. رفته لای یه مش سیبیل و دکلوفت و جقی بهشون میگه بچه خوشگل. ادامه ماجرا رو براتون میذارم که شب چی میشه آخر شب. ببینید.
افزون آفت خاطره هاشون به جا میمونه. اینم زنجیرش باز شده داره ار میکنه. کاش ایرانی‌ها با مافیا آشنا نمی‌شدن. باشه عزیزم، اصلا تو مافیا نیستی، چرا گریه میکنی؟ بکنم تو کافه اینا قانون فرق میکنه. من یه چیزایی دارم متوجه میشم. همه جا به برنده ها ناز و سرین جایزه میدن، داره همین اینقدر داد و بیداد میکنن و تقلب میکنن که ببرن، ولی تو این کافه مثل این که اینا میخوان کون بازنده بزنن. برای همین این داشه مخای فنگ شده، داره این وسط خودشو پاره میکنه. من تارگت میزنم به پدرم با خانواده. به من تارگت میزنی تو گوه میخوری من تارگت بزن طول سه. خیلی خب من غلط کردم. من تارگت میزنم به مامانم. من 7 سال شیرت دادم، کونتو شستم، حالا مامانتو تارگت میکنی؟ خیلی خب بابا عجب گیم. خب من تارگت میزنم به میگم سیگار کشیدیه. آقا من اصلا خودم کیک میکنم، من نمیخوام بازی کنم. من مافیا بودم. مافیا بود خانم، دیدی مافیا بود. اون رفیقای ناقا، اون محمد، من نون حلال سر صبح آورده بودم. با مزه بوده. به نظرم یکی از سخت‌ترین کاراست مافیا بازی کردن توی جمع خانوادگی. فکر کن یکی مثلا بلند میشه میگه من یه شهروند ساده ام، ولی تو نمیتونی بگی به چیم برادر عزیزم. کسی طور میای سلام من چند صحبتش میاد تو صورت من شزم شدی رد و برق زدی تو سرت. بشی سر جات با 1000 تا رای میدم بیرونم. 100% مافیای بازی. اینم علی من احساس میکنم ترور بازی. بذار تماشاچی بازی باشه. دیسلایک چرا تو میدی؟ تو با سندروم دیسلایک میبینی قرار گرفتی شزم. پسرا باید ببینن دخترها رو دور هم جق بزنن. مثل اینکه واقعا یه سری جقی هن. یه مرد اونجا نبود بلند شه بگه به آشپزخانه‌ات برگرد ضعیفه. بچه ببخشید خب به خانوما برم نخوره. من منظورم این بود. این یکم منطقش فرق میکنه با بقیه. منم میخوام مافیا بشم. اما سیغت تو فعلا بشی بهتره. سیغه خیلی بهتره. فرمود سیغم دوست دارم. چی شو این روسری تو چرا دست در آوردی؟ والا دادنم بیا همون سیغت تو بشو. آها الان شد. الان آقا فربود شد یه سیغه. I love سیغه. هنوز مثل این که متوجه نشده سیغه چیه. توی ویدیوهای قبلمون هست که چی شد فربود عاشق سیغه شد. من شاد نمی‌کنن که همین حقیرانه بلند شه بگه من شهرم. خاک بر سرت حسین، خاک بر سرت رو یعنی باور کن ریدی تو بازی. آقا فرضی و جان همون داره جلال برده شب ربه سکته بکته میکنی بابا چی کار میکنی؟ اینو برس کن مافیا بازی نازو سرین خلاست واقعا. آقای فرجی تایید میشه. کامل آقای سامان. آقای قلحکی تایید میشه. تارگت آقای محبی. آقای قلحکی نمیده. یه جوری دو بیداد میکنم مثلا زنشو بردن ترتیبشو دیدیم برگردوندن. اصلا یه چیز پشم ریزونیه واقعا. بری تو جمعشون حس بکنی واقعا مواد مخدری چیزی مصرف کردن. طرف مثلا آشغالاش از تو ماشین میندازه بیرون میاد تو کافه بازی میکنه مافیا میگه میخوام از شهر دفاع کنم. این ملت کلا اصلا کسکش گاوه. به چه از کجا بردن؟ لب خیابون؟ سگش گوه نازه سرینشو داره حس بکنه. یه خیاله لخ شما وسط
کونمونو بلرزون همه چی حل میشه. نگاه سید الان داره جغ میزده با دستاش. بعد از تصادفات جاده‌ای و کرونا و سکته قلبی به نظرم یکی دیگه از عامل‌های اصلی مرگ و میر در جهان همین بازی مافیاست. من نمیگم مافیا بازی نکنین چرت و پرته، جالب شاید باشه، ولی اینا میان این وسط نمیدونم داد و بیداد و داد و هوار میکنن. بازشون چیه؟ آخرش میخوان چی بهشون برسه؟ این مهمه. 55 مافیاه. من چی گفتم؟ خب شما مغز درگیر سناریوی شبته اینجا میسوزی. شما برمیگردی میگی از بین فاطمه و سهراب یک نفر مافیاه، بعد میگی مافیای سیف داریم فاطمه بره بیرون. زد و نقیز از کجا میاد؟ بس اصلا شیر پاچتی خوردی اقدر شیر شدی امشب؟ استاد من حالا افتخار بازی با شما رو نداشتم، ولی من هر موقع محکم بازی میکنم شهروند بازی گنگین شما. هر موقع محکم بازی میکنم. ای بچه‌ها احمدی 1000 مافیای بازی، خانم نیایش 2000 مافیای بازی، سامانی که اینطوری شیر شده ساسان ازش دفاع نکن میسوزی، سامان 1000 مافیای بازی. اون یارو خیلی خودشو کنترل کرده، چیزی نگفت. من یکی بهم میگفت شیر پاکتی بلند میشدم شیرمو میدادم دستش. وسط مافیا خواستگاری کرد. چی میشه گفت؟ تو یه چیزی بگو سرین. از خودتون خجالت نمیکشید؟ شماها به بلوغ رسیدید، خاک تو سرا. بلوغ سیمین بازی یه دونه تیر داره بخوابونه وسط کله یوسف. اگر یوسف رو نخورد من خودم خودزنی میکنم. بنام کنید فکت یعنی این آقای بهزاد، فکت یعنی این. یارت هم داری جابی شده فکت یعنی این. باشه تو مافیا نیستی، شهروندی، چون خودتو پاره نکن. واقعا اینا سوژه است. من میبینم و دلم نمیخواد درباره‌شون صحبت کنم. اینا چه اسکولایی هستن، چقدر جدی بگیرن که اون ممکنه درگیری هم بشه. ایران باید با بمب اتمی زده بشه. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. تارگت شما به پایان. یه پامنبری به من لطف میکنه. بنده درسته الان دور دوم هستیم ولی همچنان تارگتی ندارم، نمیخوام تهمت ناروا بزنم. یکی یا علی میگم، از اون جلوها یه دونه پامنبری میگیرم یا علی. من امشب مورد حمله گروه مافیا قرار میگیرم. دوست دارم. من از الان اشهدم رو میخونم، اشهد ان لا اله الا الله. ماشاءالله ماشاءالله. شما بنده رو با این خانم بی حجاب در یک سایت قرار میدید. بنده اصلا امکان نداره با ایشون در یک سایت باشم. استغفرالله استغفرالله. هیچ کس از بازی بیرون نمیره. برای سلامتی دکتر یک صلوات بلند ختم کنی. یه پامنبری. بنده امروز به مساف تزویر میرم که بدترین آفت شهره. انشالله انشالله. آقا من با شما بازی نمی کنم، شما نعوذ بالله گادفادری شاید. فرض کنیم مثلا حاج آقاها دور هم مافیا بازی کنن، چقدر خنده دار میشه. من اینجوری دوست دارم مثلا چند تا آخوند بشینن دور هم مافیا بازی کنن، مثلا ملازاده بهش مثلا تهمت بزنن میگن که آره تو مافیا بی خدا لعنتت کنه، یا یکی مثلا یه تیر بزنه تو کله ملازاده لشکریان شیطان لشکریان ابلیس. نه من فکر کنم تیر بزنه تو کله ملازاده یکی وسط مافیا اشهدشو میخونه. اللهم تقبل یا رب، اللهم تقبل یا رب. یار تو این بازی ندارم. نه این مال دفاعی. ای بچه‌ها اصلا کار سلام دوستان، امیر حسین خیلی خوشحالم دارم با تو بازی. آقای امیر مهدی شما خانم‌ها رو تارگت می‌کنید، 7 تا خانم با تکان دادن چند عضله و استفاده چند پروستوکان شما رو پوش می‌کنن، درسته؟ به نظر من شما مافیا بازی مثلا بازی میوه بازی. اصلا کی به من تارگت تا صبح میوه هست، یه نیسان میوه آوردم. یا آقای احمدی یک دیسلایک. این شما نون شجاعت تو خورد. اینجوری باحاله. اینطوری باشی. این برای تارگت ببین تراش خورده مجلس. حالا ببینم کی وجود داره من رای بده. منو شات نکنید تا صبح یه چیزایی آوردم فارغ.
آدم باید همچین بازی رو انجام بده. مثلا ببینی یارو مافیا داره بازی میکنه میخندونه، آدم باید تو بازی بخنده. مثلا اینطوری مافیا باشه من خودم بازی میکنم. یارو بیاد مثلا حالت فان صحبت کنه، دک بکشونه وسط. با من مافیا بازی کردن واقعا جالبه. با ما لایون گنگی مافیا بازی کردن حسابی میخندیم. فوش آزاد، فوش فان. مثلا بگی آره دکم تو درده، تو چیزی نبودی بلد زنده. رفقا این بوده از سمهای مافیایی. خود من یه خورده واسه من عجیب بود همچین چیزایی رو بخوام ببینم. اونایی که مافیا بازی کردن مطمئنا خیلی چیزا رو متوجه شدن از این بازی، براشون جالب بوده، ولی برای من چیز سمی بود. اگه از این ویدیو خوشتون اومد فرمایش کنید لایک بدید، سابسکرایب و زنگوله فراموش نشه. اینستا منم بچه‌ها فالو کنید. تا ویدیو بعدی فعلا پیس.